بالاخره نوبتی هم باشه، نوبت گیربکس اتومات زدف، گیربکس استرونیکو میخوایم بالاخره شروع کنیم ویدیوهاشو. توی این ویدیو سبک سنگینش و باز و بست سبک سنگینشون رو میذاریم. میدونید که من حالا اگه ویدیو قبلی منو دیده باشه، من کوچکترین جزئیات هم میگم که برای مونتاژش به مشکل نخورین و امیدوارم مفید باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب هم که فراموش نشه. مثل همیشه میریم بازش کنیم. گیربکس استرونیک گیربکس متنوعی نسبت به ترکسون، مدل‌های مختلف جدید قدیم داره. 12 سرعته، 16 سرعته، چند مدل داره که خب به هر حال اونی که تو ایرانه تقریبا همین دوست عزیزی که اینجاست، 12 سرعته. مدل‌های قدیمی‌تر کمتر است توی ایران. و بریم شروع کنیم. امیدوارم که ویدیو مفید باشه براتون. سوالی چیزی هم بود من در خدمتم مثل همیشه. خب اول یه چند تا پیم هست روی پوسته، همینطور که می‌بینین مثل گیربکس های قدیمی. این پیما رو در میاریم اینجا و اینجا. میتونید ضربه بزنید بره از اون ور در بیاد، یا با پیم کش الان میگیریم میزنیم. اول این پیما رو در میاریم تا پوسته راحت در بیاد. یه همچین پیم کشی لازم دارین که پیچ 12 رزو معمولیه و یک جیم پین همینجا. اگه در نیامد پوسته رو گرم کنین در میاد، زیاد چیز سختی نیست. موقع جا زدن هم روغن بزنین که پیما راحت بره، اذیتتون نکنه. یه دو تا پیچ آلنی هست، یکی اینه یکی اون طرف. اینا پیمای ماهک، دو شاخ ماهک این داخله. برای استرونیک اینا هست، برای ترکسون داخل پوست است، لازم نیست باز کنین. برای مدل‌های قدیمی استرونیک این آلنی نه، یه پیچ قفل کن داره، قفلشو میکشی بعد پیم کامل میکشی بیرون. ولی اینا پیچ آلنی رو باز میکنی، یه پیم با آهن ربا داره. الان باز میکنم ببینین. نه خوب هم پیچ داره، میتونیم ببندیم با فولی، ولی با آهن ربا میاد. این میل ماهک از پایین بالا پایین کنین در میاد. قبل اینکه پوسته رو در بیارین باید اینا رو در بیارین. چالنیش اینم دومی که درش آوردیم. میام پیچ هم داره، میتونید پیم هم بالا پایین کنیم، با یه آهن ربا در میاد. خب حالا دو تا راه داریم برای اینکه پوسته رو برداریم. میتونین نلبکی رو در بیارین با فولکش، پوسته رو باز کنین و یه فولکش 3 شاخه. یه ویدیو گرفتم داشتم درست میکردم، یه دنده تخت بذارین از گیربکس های قدیمی، پوسته و بربرینگ رو بکشین، پوسته رو هم گرم کنین در بیارین. راه بعدی اینه که کامل با پوسته بردارین پوسته رو. حالا میتونین هر دو روش هم آوردیم پایین، بعدا میتونین پنیو چی بهش میگن، شفت و با ضربه ولی هیچ وقت در نیم. بربرینگ رو گرم کنین با همون فول کش، یا اینکه زیر پرس بذارین بازم بربرینگش رو گرم کنین، چون پوسته استرونیک یه مقدار نازکه، ممکنه که اگه ضربه بزنین یا فشار بیارین بشکنه اون لبه‌ای که بربرینگ رو نگه می‌دارین، بربرینگ کمر رو. چطوری اوستا؟ بسه؟ بده بردارم، اگه اذیتت کرد بگو بردار. داره میاد. سخت در میاد. فابریکی در نیومده. نه اون سوراخش کنده نشد. داره در میاد.
نداریم بیارم. خب منظور میگم برای من نمی‌صرفه. باید هزینه کنم براش. من مشکل نداره اگه میخواد من سنگی دیگه جدا بیا جدا واه داغه زیرون سمت بلندش بالا. خب این همون پیما که میرفت اینجا، پیما رو از تو این در آوردیم. این تی اینجوری رو به پایین میخوره، یه دفعه جمع کردنش هم بگم دیگه. اینم که مشخصه دیگه، این حالا از رو پایه هم میتونین نگاه کنین که روی پوسته میفته اینجوری. درش آره اون که اونجوری. خب این کشویی جای تی برنجی ها رو به پایین میخوره. حالا این دوتا ترمز و چند ساشمه داره، میریم دم گیره اینو در میارم، جا زدنش رو نشون میدم. اینم که دیگه اصلا جور دیگه نمیشه گذاشت، یعنی برعکس نمیشه گذاشت، همین مشخصه جاش. این هم یه دنده تخته که باز که برعکس که نمیتونی بذاری دیگه، همینجوری میفته اینجا، اون صفحه میفته تو این صفحه میفته داخل این صفحه اینجوری میخوره. نگاه کن برعکس دیگه اینجوری میشه گذاشت، فرقی هم نمیشه. منظور اینجوری یا اینجوری نمیشه گذاشت، همین جهتش مشخصه. یه پخی داره رو به بالا میخوره، این پخی این دنده، این یه طرفش صافه ولی پخی داره، یه پخی ریزی مال دستگاه پرس بوده که دنده زده، معمولا رو به بالا. حالا من سخت برعکس ننداختم. خب یه بوش داره باز و یه خار داخلش. توی ترکسونا یه واشر زیر از سمت شفت رو میخوره، اینجا میخوره که، ولی توی استرونیکا نداره. اینو دو طرفش هم یکی هست. یه چاک داره اینجا، ببینین چاکش اگه معلومه دیگه دنده نیست. این جایی که دنده نیست یه خار روی شفت رو هست که این چاکه میخوره روی خار. حالا اگه جور دیگه بذاری اصلا جا نیست، جور دیگه اصلا جا نیست. وقتی درست میذاری خودش راحت، ولی اگه جور دیگه بریم هر کار کنم سفت میشه، میره گیر میکنه به اون خار. حالا وقتی پوست شفت و اینا رو در بیاریم معلوم میشه مشخصه. یه خاریه که دنده ها قفله، اگه نمونهاش دو تا از پیما مال دنده عقب، اما گفتی رو بر پیما دنده عقبش رو بکش بیرون، اینو اون رو بریم. دو تا پیم دنده عقب هم میکشیم بیرون که وقتی حالا میتونین از اینجا بعدش ویدیو رو میریم سراغ اون کشویی، بعدن یه ویدیو دیگه برای پوسته میسازم. ولی هم میتونین اینجوری شفت دو تا پوسته رو از هم جدا کنین، هم برعکس.
ولی باز برای جمع کردنش یه روش دیگه داره. یه ذره سخته از سمت جلو جمع کردنش، ولی برای اگه از سمت عقب جمع کردن ولی از سمت بالا گلدونی رو به بالا باشه باز راحت تره. ولی برعکس هم میشه، از تورونیکو میشه برعکس هم جمع کنیم. پیچم از بالا، پس همینجوری باز کنی پوست رو در بیاری راحت تری. ولی میگم برعکس هم باز میشه، شاید حتی راحت تر، از در آوردنش هم راحته که بری اونور. یه رول برنگ اینجایی که هونگی میره، هونگی رو همونطور که گفتم با دستگاه پرس یا چیز تق نزنین، چون پوسته زیر برنگ خیلی نازکه، ممکنه بشکنه. ولی تا حالا حداقل زیاد دیدم شکسته به خاطر چسبی که زیر پیچا میزنن، ولی همینجوری با ضربه نشده بشکنه. خب پیمانم در آوردیم، بریم سراغ کشویی. نیفتد، اشکال نداره. خب اینا 3 تا روی این ترمزاش هم میندازی رو دنده تخت، باید تموم نشده باشن. همین بین دنده 6 و 7 صدا میده، یا برعکسش اگه تموم شده باشن. 3 تا فنر و ساشمه میخوره روی این، 3 تا میخوره روی اون یکی. جاش هم که مشخصه، 2 تا ترمزا یکیه. خب 3 تا ساشمه فنر روی این و 3 تا هم ساشمه فنر. حالا من بدون ساشمه فنرها جا میزنم که یه دستی بشه، بعدا میگم باید چیکار کنیم. خب ساشمه فنرها به اینا ببینید جاش معلومه، اینجا میشینه روبروی اینا. ببینید یه همچی حالتی میشه، یه همچی حالتی تقریبا، چون ساشمه باشه انقدر فاصله میفته، ساشمه اینو هول میده نمیذاره. ولی در اصل باید اینجوری موقعی که جا میزنی جمع کنی فنرها رو. حالا چه جوری؟ فرض میکنیم که الان فنرها نگه داشته اینجاست، یه همچین فاصله فنر ایجاد میکنه. این فنر و ساشمه یه همچین فاصله ای رو اینجا ایجاد میکنه. حالا میایم روی کشویی، ببینین یه جایی هست مال این قفلاست، مال این قفلا یه بین کشویی یه قسمتش کمه، یه قسمتش زیادتر تعداد دندا. ما از بالا نگاه میکنیم و بالایی رو قفلش رو پیدا میکنیم. اجازه بدیم یه دونه که رو به نوره اینجوری. خب ما این قفل رو پیدا میکنیم و قسمت بلندم پیدا میکنیم. این یکی رو جا میزنیم روی اون قفل. این چجوری؟ اینجوری. این قسمت بلندش. خب تا اینجا درست شد. تا اینجا ما قسمت بلند پیدا کردیم، اونا رو هم زدیم کنار هم دیگه. حالا باید با فشار، وقتی فنر داره دیگه با فشار میگم اونم چجوری جا بچرخونین، اینجوری بچرخونین بیفته پایینش هم بیفته توی قفلا. پس چی شد؟ الان اینو بگیر من یه بار در بیارم. خب همونطوری که گفتم قسمت بلندش پیدا میکنین، جا میزنین، حالا میچرخونین. میتونین 2 نفری هم انجام بدین، اینجوری میره جا. الان چون 3 تا فنر بود یه مقدار راحت رفت، 6 تا فنر رو نذاشتم، گفتم بذار کمتر اذیت کنیم ما رو. حالا میتونین باز کنین و بزنین جا. وقتی هم جا بره دیگه در نمیاد دیگه، هر کار کنین تا باز فشار نیارین بهش در نمیاد. حالا من چون باید خارای دیگر هم جا بزنم، درش بیارم، دوباره اجازه بدین که درش بیارم. این از این جا زدنش مشخص بود. ویدیو رو اگه خیلی اذیت شدین 2-3 بار نگاه کنین. یه فاصله زیادی از بالا میزنین رو ترمز اول، میچرخونین، فاصله بعدی میفته روی این قفلای دند ترمز دیگه. حالا یه تو این ویدیو زیاد خرابیاشون رو نمیگم، این مثلا این نوکاشون خرابه سر فرصت، فعلا فقط داریم باز و بستش رو توضیح میدیم. الان دیگه 6 تا ساشمش رو گذاشتم، با سمت بلندش رو روی قفل پیدا میکنیم. این روی قفل سمت بلند رو روی قفل ترمز بالا میزنیم، میرسه به ترمز پایین. حالا که به ترمز پایین رسید میچرخونیمش.
میگم اگه مجبور شدین 2 نفری انجام بدین راحت تر. تمام. تنهایی هم زیاد سخت نیست واقعا، به محض اینکه بره جا دیگه در اومدنش سخت میشه. تمام. دنده تخته هم که تستش رو دیگه بعداً میگیم سر فرصت. بس شد. نزدیک.